من اگه برمیگشتم عقب مطمئنا سریای FC رو انتخاب میکردم، ولی موقعی که عقب بود FC ها ساخته نشده بود. سلام بچه‌ها، من همگیتون خوب باشه. رسول لطفی هستم. خیلی خوش اومدید به چنل من. قبل از اینکه شروع کنیم بیایید چنل رو سابسکرایب کنید. اگر هم سوال داشتید میتونید داخل کامنت ها آخر ویدیو ازم بپرسید. من رسولم هولوش 8 9 سال توی حوزه عکاسی فعالم و جدا از اینکه عکاس باشم عاشق تکنولوژی عکاسی و آموزش رایگان برای شما. امروز ما بررسی FC 120 ننلایت رو داریم. آنباکسش رو با هم دیگه رفتیم تو این ویدیوی بالا میتونیم ببینین. تستش رو قرار امروز انجام بدیم، ببینیم که چه تفاوتی با رقیب خودش داره و یک بررسی کلی انجام بدیم، ببینیم که اصلا برای کیا مناسبه، برای کیا مناسب نیست. و اگر هم خواستین تهیه‌اش کنین، اسپانسر خوبمون سینماکالا اینجاست. سینماکالا نمایندگی رسمی ننلایت داخل ایران. شما میتونید با بهترین قیمت تمامی محصولات ننلایت رو داخل ایران تهیه کنید، حتی با گارانتی. خب اول بخوایم بیایم سراغ این نور، طراحی جدید. سریای FC کلا طراحی‌های جذابتری نسبت به سریای FS دارن. حالا فورزاها هم دقیقاً نزدیک به سریهای FC بودن. طراحی‌هاشون طراحی مشکی رنگ ساده بود، ولی الان ترکیب رنگ‌ها رو عوض کرده. قسمت بالایی ما یک پلاستیک فشرده داریم، انگار که حالت آلومینیوم طوره، ولی پلاستیک فشرده با رنگ نقره‌ای. یه دونه لاین آبی اینجا داریم برای حالا طراحی بهترش و سمت چپ و راستش گزینه FC 120B یا همون بایکالر رو داریم. حالا بایکالر چیه؟ این که شما میتونید کلوینتون رو از 2700 تا 6500 تغییرش بدین و اگر بخواید تاثیر سردتر یا گرمتری داشته باشید. جلوی این نور ما یه دهانه FM داریم. دهانه FM یا همون FMMA به این شکله که دهانه کوچیک‌تریه برای اینکه شما بخواید حالا تجهیزات دهانه کوچیک رو روش سوار کنید، ولی چون داخل خود جعبش یه دونه تبدیلم وجود داره، شما میتونید تمامی مودیفایرهای مختلف با سایز دهانه بونز هم روش سوار کنید. این بالاش هم گزینه قفل رو داره برای اینکه شما بخواید حالا باز و بستش کنید. هر مودیفایری که روش میندازه سافت باکس مختلفی که حالا وجود دارن، چه دهانه بونز چه دهانه اف ام، روش سوار میشه. من خودم پیشنهادم اینه که اگر همچین نوری رو تهیه میکنین، بهتره که خود دهانه اف امش رو بگیرین، یعنی اون مودیفایر دهانه اف ام باشه، چون دیگه بهترین حالتشه. ولی وقتی که شما با خود تبدیل این کارو انجام میدین، یک حد فاصله میفته ولی تأثیری داخل کارتون نمیذاره. تو قسمت بالایی جدا از اون قفلی که بهتون گفتم برای تغییر مودیفایرها، شما یک فضای خالی دارین به صورت کندویی که بخواد هوا رو حرکت بده داخل نور که نورتون داغ نکنه. در نهایت هم تو بخش بالای شما یه دستگیری دارین. زمانی که نورتون رو روی سپایه میذارین، میتونید با استفاده از شل کردن پایه‌های پایین نورتون رو بالا یا پایین یا هر جهتی که دلتون بخواد حرکتش بدید. معمولا تو نورای دیگه مثل FS، مثل حالا FS 60 ما پایه جدا داشتیم، یعنی این پایه حرکت میکرد، ولی الان این پایه فیکس شده روی خود بدنه و شما به همراه این پایه یه دونه پیچ داریم برای سفت و شل کردنش، برای اینکه حالا بخوایم به صورت عمودی حرکتش بدیم، یعنی بالا و پایینش کنیم. و یه دونه سوراخ اینجا داریم و یه پیچ برای اینکه شما بخواید چتر روی نورتون سوار کنید. توی FS چتر از بغل بود، یعنی وارد شدن چتر از بغل بود، ولی الان از پایینه و حالت سنتر تری داره. در نهایت پایینش هم جا برای پیچ سپایه یا همون پیچ‌های استاندارد 1 و 4 وجود داره که شما میتونید روی سپایه‌تون قرار بدین و با استفاده از همین پیچ سفتش کنید. توی بخش اصلی یا بخش منوش هم یه تغییرات ریزی ما داشتیم که مانیتور بزرگتر داریم. دایال همون دوتا دایال قبلی رو داریم، یکی برای کم و زیاد کردن قدرت و یکی برای حالا حرکت دادن و سرد و گرم کردن نورتون. گزینه مد و منو وجود داره و پایین ما 4 تا گزینه داریم. این 4 تا گزینه به نظرم یکیش از همش مهمتره. اونی که اصلا مهمتره رو میگم. شما یه دونه پورت تایپ C دارین. شما اگر یک پاور بانکی تهیه کنین که گزینه PD رو داشته باشه، میتونین تو فضای باز از این نور 100% خروجی بگیرید. این جذاب ترین نکته ایه که توی فضای آزاد بتونید خروجی های خیلی هیولایی بگیرید. کلا داستان این اف سی ها اینجوریه که تمرکزش رو گذاشته روی برق رسانیش و ما 3 تا حالت برق رسانی داریم. یکیش با استفاده از باتریای وی ماونت، ولی برای سری اف سی 60 باتریاش باتری ام پی اف سونیه. ما باید باتریای وی ماونت تهیه کنیم که با استفاده از یک دسته باتری که جدا باید تهیه بشه، شما میتونید از این نور در فضای آزاد استفاده کنیم. و یه دونه پورت 24 ولتی برق داریم که با
استفاده از آداپتوری که وجود داره داخل جعبهش میتونید برق رسانی رو انجام بدین. یه دونه گزینه DMX هم سمت چپ نور وجود داره که شما میتونید تمامی تنظیمات نوریتون رو به دستگاه DMX وصل کنید و تمامش رو کنترل کنید. و یه گزینه پاور اینجا وجود داره برای روشن و خاموش کردنش که این روشن و خاموش کردن یک مقدار کوچولوتر از سریای FS شده. گزینه دیگه راجع به خود این نور وجود نداره، ولی یه نکته راجع به جعبش بهتون بگم. جعبه این نور به این شکل طراحی شده که شما دیگه نیازی به یک کیف ندارین و شما میتونید با استفاده از خود این جعبه داخل پروژه هاتون و هر جا که دلتون بخواد حرکت داشته باشین و اصلا خیالتون راحت باشه که دیگه اصلا کیفی تهیه نکنین. جعبه این نور جعبه بزرگی هم نیست، یعنی که شما مثلا سر پروژه هاتون فکر نمی‌کنم خیلی اذیت بشین فکر کنین که مثلا جعبه خیلی بزرگی داره. جعبهش سایزش به نظر من اندازه یه دونه کیف دستیه و بالای جعبه ما یه دونه FC 120 داریم که این بالا برای ما نوشته، دستگیره و 2 تا هم جای قفل برای اینکه این کیفمون باز نشه. داخل جعبه تجهیزاتی که وجود داره یه دونه کاسه رفلکتور سایز بزرگتره، یعنی نسبت به سری FC 60 و FS 60 کاسه رفلکتور بزرگتری داره و نورتون رو اثبات میکنه ولی در دهانه بزرگتر. یه دونه هم تبدیل مانت وجود داره که شما میتونید نورتون رو با استفاده از این تبدیل یا همین آداپتور بیاین سایزهای مختلف مودیفایرها رو روش سوار کنید. اگر خواستید میتونید با استفاده از خودش FM رو سوار کنید، اگر هم نخواستین سایز بوئنزش رو با استفاده از این سوارش کنید. خیالتون هم راحت باشه داخل خود این آداپتور هم جای مخصوص برای گذاشتن چتر وجود داره. من خودم اگه به صورت کلی بخوام بین این و سری 60 نوری رو انتخاب کنم مطمئنا 120 رو انتخاب میکنم، چون از نظر قیمتی خیلی تفاوتی ندارن و این میتونه نوری 2 برابر، یعنی حدوداً 2 برابر سری 60 رو بهتون بده و دیگه خیالتون هم راحته. شما با استفاده از برقی که وجود داره یا با حالا پاور بانک ها و یا با استفاده از دست باتری که وجود داره بخواید حالا جدا تهیهش کنید، میتونید از این نور تو فضای بیرون بهتر استفاده کنید. ولی خب اگر سبک بودن براتون مهمه، سری 60 رو ویدیوش این بالا گذاشتم میتونید ببینید و به نظر من اون انتخاب بهتری برای کسایی که بخوان سبکتر سر پروژه برن هستش. یکی دیگر تفاوتایی که سری FC با سری‌های حالا FS داره اینه که برق رسانیش متفاوته، یعنی شما یک آداپتور دارین، یک بند برای آویزون کردنش داریم و کابل 24 ولتی که عقب‌تر بهتون گفتم به این شکله. همین این بند هم خیلی کارمون راحت کرد که اگر بخوام روی سپایه قرارش بدیم دیگه این رو زمین کشیده نشه و جای مخصوص برای وی ماونت هم داره که دقیقاً قالب بشه و یه سیم 4 متری یا 5 متری اگر اشتباه نکنم در انتهاش داره که زمانی که شما داخل پروژه هستید یا داخل استودیوی بزرگم باشین معمولاً این مقدار سیم کم نیاد. تفاوت این آداپتور هم با سریای FS این شکلیه که سری FS فقط یه دونه تایپ برق داره و از این ور یه دونه پورت مستقیم داره و هیچ آداپتوری وجود نداره، ولی توی سریای FC متفاوته و شما یه دونه آداپتور دارین به همراه 2 تا سیم در واقع. خب حالا ما FC 120 رو داریم و اینجا FS 150 رو داریم. این دوتا از نظر قدرتی خیلی نزدیک به همن، یعنی شاید یک مقداری این 120 کمتر باشه، ولی اگر از لحاظ اندازه‌ای ببینی 2-3 برابرشه. چه وزنی، یعنی 150 واقعا وزن سنگینی داره نسبت به FC 120 و از نظر قدرتی قدرت نزدیک به هم دیگه دارن و اگر دقت کنید چون دهانه نور FC 120 کوچیک‌تره یک مقداری قدرت نور بیشتری به شما میده. به این نیستش که سایز این نورا بزرگ باشه یا کوچیک باشه، اون کوچیک بودن نور در واقع تیزتری به شما میده و از نظر وزنی خیلی سنگین تر سری FS 150 و اگر توی پروژه ها براتون مهمه که وزن نورتون کم باشه مطمئنا FC برنده بازیه. تفاوت هایی هم که FS 150 با حالا FC داره به این شکلی که شما پورت چترتون داخل این بخش پیچش وجود داره، دهانش دهانه بوئنزه و شما گزینه زیادی نداری، یعنی شما برای کم و زیاد کردن قدرتتون 2 تا دایال دارین، روشن و خاموشتون، جای برق، فیوزا و یه دونه گزینه مود و پایش هم به این شکله، یعنی پایش حالت چرخشیش یک مقداری متفاوت تره، سایز بزرگتر و سنگین تر، ولی اینجا شما این سایز خیلی کوچولوتر رو دارید. من خودم پیشنهادم اینه که این نور میتونه گزینه بهتری باشه برای کسایی که استودیو دارن، ولی بعضیا سایزهای بزرگتر نورا رو بیشتر میپسندن.
بریم با هم دیگه یه مقایسه‌شون هم بکنیم ببینیم که چقدر تفاوت داره و در نهایت بهتون میگم که به درد کیا میخوره. برای اینکه ما متوجه بشیم بهترین خروجی رو کدوم نور میتونه بهمون بده، من جفتشو توی یک فضا گذاشتم و قدرت جفتش رو روی 100 گذاشتم. همونجوری که می‌بینید سایه ها دقیقاً به یک اندازه هستن. شاید 150 یک مقداری سایه بیشتری بخواد بندازه و یک مقداری خروجی بیشتری داشته باشه. من قدرت جفتشون گذاشتم روی 50% و کلوین جفتشون روی 5600 که دقیقاً یک توان خروجی داشته باشن و یک توازن رنگی. و وقتی روشن و خاموششون میکردم با هم دیگه متوجه میشدم که سایه ها خیلی نزدیک به همن و فقط نیاز بود که یک مقداری مثلا 120 قدرت بیشتری داشته باشه، ولی جفتشون روی 50% خیلی نور نزدیک به همی دارن و تو وهله اول اصلا متوجه نمیشین که کدوم نور میتونه خروجی بیشتری داشته باشه. امیدوارم که این مقایسه تونسته باشه بهتون کمک کرده باشه که بخوایم بهترین انتخاب رو داشته باشیم. من خودم برای کسایی که بخوان تولید محتوا بکنن، سالن‌های آرایشی دارن، میکاپ بخوام بکنن و یه نور پرقدرت در عین حال کوچیک میخوان و توی فضا نیاز ندارن که حالا خیلی نور بزرگی داشته باشن و بتونن باهاش با استفاده از صاف واکس های بزرگم خروجی‌های خوب بگیرن، من این نور رو بهشون پیشنهاد میکنم. چون شما تمامی قابلیت ها رو دارین، یعنی شما میتونید با موبایلتون بهش وصل بشین، گزینه DMX رو دارین اگر بخواید کارهای حرفه‌ای‌تری انجام بدین حتی، و قدرت خیلی مناسبی دارین نسبت به بودجه‌ای که دارین میذارین. و به نظرم دیگه سریای FC انگاری قراره بیاد جای سریای FS رو بگیره، حالا معمولا FS های قدیمی‌تر رو. و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر سوالی راجع به این نورا یا حالا هر نور دیگه‌ای که بررسی کردم داشتین، حتما توی کامنت ازم بپرسین. دمتون گرم که تا آخر ویدیو همراه من بودین. خداحافظ.